آقا داستان این ویدیو مکمل چیه؟ توی این ویدیو میخوام تمامی نکات ضعف و قوت نقش زیبای گادفادر رو بهتون بگم. پس با من همراه باش تا این ویدیو رو از دست ندی و در مورد نقش گادفادر هر چیزی که باید بدونی رو بهت یاد بدم. پس با من بیا. سلام دوستان، ادمین بازی هستم و دارم روز خوبی رو بوده داشته باشید. مردین اینطور کنه ویدیو کوتاه دارم اینو میگم. خب آقا، همونطور توی اینترو بهتون گفتم میخوام نقاط ضعف و قوت نقش گادفادر رو با هم مرور کنیم. ببینید دوستان، نقش گادفادر رو بخوام داخل این ویدیو به دو قسمت براتون بخش کنم. قسمت اول بخش کلاسیک و پیشرفته، قسمت دوم بخش شب مافیا. اول بریم تو قسمت کلاسیک پیشرفته که نکته اول کلاسیک پیشرفته با نکته اول شب مافیا تو حدود 90% یکیه. یعنی چی؟ اگر گادفادر بازی، رئیس بازی، پدرخوانده بازی از بازی خارج بشه، مافیاها شات دارن یا نه؟ مافیا شات میزنه یا نه؟ اگه میزنه کی میزنه؟ این میخوام به این سوال جواب بدم. توی کلاسیک و شب مافیا به صورت کلی اگر گادفادر از بازی خارج بشه، اعضای مافیا با همدیگه تصمیم میگیرن چه کسی شات بشه. یعنی رأی گیری حالتیه، مثلا گاد میپرسه آقا شاتتون کیه؟ 4 نفر میگن 2، 1 نفر میگه 3. شماره 2 بخاطر اینکه اکثریت میگن 2، شماره 2 از بازی شات میشه، از بازی خارج میشه. پس اگر گادفادر از بازی خارج بشه، به صورت رأیگیری و دست جمعی مافیا تصمیم میگیرن که چه کسی از باید شات بشه. ولی توی شب مافیا یک نکته دیگه داره که قسمت خودش براتون میگم. پس توی کلاسیک فهمیدیم اگر رئیس مافیا از بازی خارج بشه، اعضای مافیا با هم دیگه تصمیم میگیرن چه کسی باید از بازی خارج بشه. زبونم نچرخید. نکته دوم، یک نقشی هست توی سناریوهای کلاسیک به اسم ساقی بازی. می زدم و لوله مستم و شنگوله. A few moments later. چه حالی دارم میکنم؟ خاک تو سرتون جون. ساقی بازی همون که خودتون میدونید دیگه. آره، ساقی بازی نقشش رو نمیگم براتون، بالا میذارم نقشش چیه. ولی اگر ساقی بازی پیکشو به رئیس مافیا بده، چه اتفاقی میفته؟ ساقی بازی اگر پیکشو به رئیس مافیا بده و رئیس مافیا اصطلاحاً مست بشه، دوستان مافیا اون شب شات ندارن. چرا؟ چون رئیس مافیاشون مسته، نمیتونه شلیک کنه، نمیتونه به قول اون داره در بزنه، تق تق به در بزنه بخواد یکی رو بشه، نمیتونه. چرا؟ چون مسته. و ساقی بازی اگر توی برایند بازیش میتونه متوجه این داستان بشه که این شخصی که امشب مستش کرده گادفادر بازیه. اوکی؟ پس این از نقش ساقی. بزن بریم سراغ شب مافیاش. توی شب مافیاش ما چند تا نکته بیشتر از کلاسیک داریم. اول از همه بیاین داستان اول رو تکمیل کنیم. گفتیم آقا توی شب مافیا و کلاسیک اگر رئیس مافیا، گادفادر، پدرخوانده از بازی خارج بشن، اعضای مافیا با همدیگه تصمیم میگیرن که چه کسی باید شات بشه. توی شب مافیا واسه رئیس مافیا یک سری حالتهای جایگزین و جانشین داریم. مثل چی؟ مثل معشوقه. بالاخره معشوقه گادفادره، همسر گادفادره. اگر گادفادر از بازی خارج بشه، اولین اولویت میشه معشوقه بازی. بعد از معشوقه کیه؟ محافظ بازی. پس توی حالت کلی اعضای مافیا با هم تصمیم میگیرن چه کسی خارج بشه، ولی واسه رئیس مافیا توی شب مافیا ما جانشین داریم، ما جایگزین داریم که جایگزین رئیس مافیا اول معشوقه است، دوم محافظه و بعدی میره همینجوری تا الی آخر. یعنی هر کسی جایگزین کسیه، ولی باز هم به صورت دست جمعی با هم تصمیم میگیرن چه کسی رو بزنه، ولی آخرش معشوقه میگه. آره، این مثلا نکته‌های بعدی. نکته دومی که باید بهتون بگم، دوستان مافیا، اعضای مافیا یک نقشی دارن به اسم محافظ. این محافظ با محافظی که داخل سناریوهای کلاسیک سپر میده در مقابل تروریست و کابوی متفاوته. کارش حفاظت کردنه. یعنی چی؟
تا زمانی که نقششو نباید بگم براتون درست میکنم میذارم، امید خیرخیرم میجوری که نباید نقشه رو زیاد توضیح بدم که ویدیوهای اصلیشون رو از دست ندید. تا زمانی که محافظ داخل بازی باشه، جانی، گرگنما، سندیکا، فدایی، دستکج اینا نمیتونن به رئیس مافیا حمله کنن. پس تا زمانی که محافظ در بازی حضور داره، جانی، گرگنما، سندیکا، فدایی، دستکج نمیتونن به رئیس مافیا حمله کنن. این از دو تا نکته‌ای که باید در مورد نقش رئیس مافیا متوجه میشدید. بریم سراغ نقاط ضعف و قوتش. نقاط قوتی که تو ویدیوی قبل بهتون توضیح دادیم، مثل ابیلیتی مهم داشت که اینجا براتون لینکش رو میذارم، حتما برید ببینید. نقاط ضعفش چیه؟ اگر رئیس مافیا توی فاز شب به سندیکا حمله کنه، حمله مافیا بی اثره و سندیکا از بازی خارج نمیشه. پس چی شد؟ اگر رئیس مافیا به سندیکا حمله کنه، حمله مافیا بی اثره و سندیکا داخل بازی مونه و بازی خارج نمیشه. و حالا اینجا رئیس مافیا باید متوجه شه آیا به سیو دکتر زده، آیا به سیو قهرمان زده، آیا به سندیکا زده و الی آخر. اوکی؟ نقطه ضعف دوم، اگر جادوگر و دستکج به گادفادر بزنن چه اتفاقی میفته؟ اگر جادوگر چیکار میکنه نمیگم تو ویدیوی خودش میگم، دستکج چیکار میکنه نمیگم تو ویدیوی خودش میگم. اگر این دوتا ابیلیتی روی گادفادر و رئیس مافیا انجام بدن، دوتا اتفاق میفته. یک، آقا جادوگر جادو میکنه، دستکج دستکجی میکنه. اوکی. پس اون گردن کلفتی که امید میگفتش نمیدونم تو اداره پلیس نمیدونم رفته همه چیزاشو سوزونده و فلان، اینا همه برمیگرده. یعنی چی؟ یعنی استعلامش واسه کاراگاه لایک میشه، استعلامش واسه کاراگاه مافیا میشه. پس اگر جادوگر و دستکج به رئیس مافیا بزنن، اول از همه استعلامش واسه کاراگاه مافیا میشه. یعنی چی؟ یعنی برای کاراگاه قابل مشاهده میشه، میتونه استعلامش رو بگیره و بفهمه که این مافیه، قابل شناسایی میشه در اصل. نکته اول. نکته دوم، زمانی که توسط دستکجی میشه چه اتفاقی میفته؟ و در موقع جادوگر جادو میشه یک اتفاقی میفته واسش، حالت رئیس بودن مافیاشو از دست میده و تبدیل به یک عضو مافیا میشه و به این صورت و به این صورت که دیگه رئیس مافیا اون نیست که بخواد شاتو اعلام کنه و مافیاها از اون لحظه به بعد به صورت دست جمعی و همون به حالت رأیگیری انتخاب میکنن کی از بازی خارج بشه. پس اینجا دقت کنید، اگر جادوگر گادفادر رو در فرض مثال جادو کنه توی یک شب، شات دارند، فقط شاتو به صورت دست جمعی از همدیگه میگیرن، ولی استعلامش مثل کاراگاه لایک میشه، مافیا میشه. و یک چیز دیگه، اگر رئیس مافیا رئیس بودنش رو از دست میده، دیگه محافظ بشه دردی میخوره. احسنت. پس محافظ در این حالت هم به طور خود به خود از سمتش برکنار میشه. پس دو نکته شد. یک، استعلامش واسه کاراگاه بازی مافیا میشه. دو، شات مافیا به صورت دست جمعی گرفته میشه و فقط دیگه رئیس مافیا تصمیم نمیگیره. سه، محافظ به صورت خود به خود از سمتش برکنار میشه و میره سراغ اون یکی شخص واسه حفاظت. اون یکی شخص کیه نمیگم، تو ویدیو خود محافظ براتون کامل راجبش حرف میزنم. پس این شد تمامی نکاتی که باید راجب گادفادر میدونستید. تمامی نکاتی که الان بهتون گفتم داخل اکسپنشن شب مافیا هست و میتونید کامل بخونید، ولی واسه اینکه راحت بشه، شاید هر کسی مثل من اکسپنشن شب مافیا نداشته باشه، با دیدن این ویدیو کامل تمامی توضیحاتش رو یاد میگیرید. دیگه ایزیه، دیگه ایزی، تمام. خداحافظ. این بود از مکمل ویدیوی رئیس مافیا. خیلی دوستتون دارم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. پیج اینستامون زدیم، حتما برید فالو کنید. استوری، ویدیو، اینترو، هر چی دلتون بخواد داریم میذاریم. در ضمن
یک خبر فوق‌العاده دارم واسه یک سری از دوستان که میدونم منتظرش بودن. داریم بازی‌های تصویری آنلاین رو برگزار می‌کنیم. کسایی که دوست دارن بازی کنن حتما توی کامنت‌ها بنویسن که ما ببینیم و دعوتشون کنیم به بازی‌های تصویریمون. خیلی دوستتون دارم. تمام.